شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. در خدمتتونم امروز با آموزش یک کار بسیار جذاب و زیبا که قرار هست با هم اون رو بافت بزنیم. موتیف گل رز هستش که میتونید به عنوان اون رو تک استفاده کنید به عنوان یک اکسسوری بسیار جذاب و زیبا، یا اینکه اون رو تبدیلش کنید به یک موتیف مربع بسیار جذاب و کیوت. در واقع یک مینی موتیف بسیار زیبا هست و از اون برای کارهای مختلف استفاده کنید. این کار رو با کانوا آلیز دیوا بافتم. یه کار ظریفی بهم داده. این نخم یه مقدار ضخامتش بیشتر هستش. قلابم هم شماره برای گل شماره 2.5 استفاده کردم، برای موتیف شماره 3 که البته موتیف رو من نخم رو دولا کردم و بافت زدم. میتونید از نخهای ضخیم‌تر هم استفاده کنید. بریم با هم دیگه آموزش گل رز بسیار زیبا که همیشه ترند و همیشه زیبا هست رو با هم داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادت نره. برای شروع بافتمون نخ ابتدایی بافت رو یه مقدار بلندتر میگیریم و بافت رو شروع میکنیم. یک گره میزنیم سر قلابمون و شروع به زدن زنجیره میکنیم. 1 2 3. ما باید 52 تا زنجیره بافت بزنیم. پس 52 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7. به این صورت من 52 تا زنجیره رو که بافتم میتونید به این زنجیره آخر یک مارکر بزنید یا اینکه دستتون رو روش قرار بدید و 1 2 3 4 5 زنجیره بزنید. حالا روی همین پایه که دستم رو روش گذاشته بودم، یا اگه مارکر زدید مارکر رو در بیارید روی این پایه، یک پایه بلند 2 زنجیره و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و الگو رو ادامه میدم. 1 2 پایه رها، روی زنجیره بعدیش میام یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بلند دیگه و این الگو رو تا انتهای رنج تکرارش میکنم. 1 2 پایه رها، روی زنجیره بعد یک پایه بلند 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم به این صورت و این الگو رو ادامه میدم تا به آخرین زنجیره برسم. خب به این صورت من این الگو رو کامل کردم. روی زنجیره آخر هم اومدم یک پایه بلند 2 زنجیره یک پایه بلند بافتم. خب حالا اینجا بشماریم چند تا دسته بافتیم. این 5 تا زنجیره ای رو که زدیم هم یک دسته حساب میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18 تا دسته من در واقع دارم به این صورت. برای شروع رنج بعدی حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، میام توی اولین فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، توی فضای زنجیره‌ای بافت میزنیم. خب تکرار میکنم. 2 پایه بلند 3 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم برای فاصله، میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعد ادامه میدم بافت رو با 2 پایه بلند 3 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره برای فاصله میزنم و تکرارش میکنم. فضای زنجیره‌ای بعد 2 پایه بلند
3 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره برای فاصله میزنم و این الگو رو ادامه میدم تا آخرین فضا برسم. به این صورت رج رو که به آخر رسوندم، ببینید فضای آخر که 5 تا زنجیره بود اینجا هم میام، 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 3 زنجیره میزنم و همونجا 2 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم، 1 و 2. به این صورت. رج بعدی 3 زنجیره میزنیم، باز کار رو میچرخونیم، وارد اولین فضای زنجیره‌ای میشم و 9 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. تو فضای 3 زنجیره‌ای هستم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. در فضای تک زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه، در فضای 3 زنجیره‌ای تکرار میکنم، 9 تا پایه بلند توی این فضا بافت میزنم. بعد 9 تا رو که کامل کردم، در فضای تک زنجیره‌ای بعد 1 پایه کوتاه، در فضای 3 زنجیره‌ای الگو رو ادامه میدم، 9 تا پایه بلند میبافم. پس تو همه فضاهای 3 زنجیره‌ای هر کدوم 9 تا پایه بلند، در فضاهای تک زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم و الگو رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. خب من بافت رو به اتمام رسوندم. به آخر رج که رسیدیم، توی فضای آخر 9 تا پایه بلند رو بافتیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم و این 2 تا پایه‌ای که اینجا داریم میام روی یکیش 3 تا زنجیره است، زنجیره سومش 1 پایه بست و 1 زنجیره میزنیم، نخ روی بلندتر کاتش میکنم. به این صورت بافت رو به پایان رسونیم. حالا میخوایم شروع به پیچیدن در واقع بافتمون کنیم تا اون رو تبدیل به یک گل رز زیبا کنیم. خب برای پیچیدن بافتمون ببینید الان اینجا من 3 زنجیره زدم، بس زدم، نخ رو قطع کردم. خب این قسمت روی بافت بوده، ولی من بافت رو از این قسمت شروع به پیچیدن میکنم، میشه پشت بافت من. خب این 2 تا نخ رو هم دارم، شروع به بافت میکنم، پیچیدن گلمون به این صورت گل میکنم. خیلی سفت احتیاجی نیست بپیچید. به همین ترتیب اون رو ادامه میدم تا انتهای بافت. میپیچیمش. به این شکل ادامه میدم تا به انتها. خب به این قسمت که رسیدم، حالا اینجا رو یه سوزن بزنم نگه دارم. میام نخ بزرگتر که ابتدای بافتمون زنجیره زده بودیم رو میام در واقع سوزن رو در واقع نخ میکنم، گلبرگ رو در واقع دوخت بزنم. این رو در میارم. از همین لبه ها ببینید همه تقریبا تو یک سطح پیچیده شده. لبه ها رو دونه به دونه میگیرم و اون رو اتصال میدم. به همین صورت که میبینید و به همین صورت اطراف بافتمون رو به همین ترتیب دوخت میزنیم تا گلبرگ ها به هم پیوسته باشه. به این صورت اون رو تکرارش میکنم
هر ردیفی رو که پیچوندیم رو سعی میکنیم که با سوزن بگیریمش به این صورت. خب به این صورت من حالا اینجا دیگه این سوزن رو آزادش میکنم، نخامم هست و گلبرگ های گل رو به این صورت با دستم بهش حالت میدم به این شکل. این که مرکز کار من هست، فوق‌العاده زیبا و جذاب هم هست. این هم پشت بافت. خب تا به اینجای بافتمون رو داشته باشیم که در ادامه بیایم این موتیف مربع رو بافت بزنیم و گل رو به اون اتصال بدیم. خب برای بافت موتیف مربع من نخ رو دولا دارم بافت میزنم و قلابم هم شماره 3 میل برداشتم. بافت رو شروع میکنیم. میایم ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و با یک زنجیره اون رو محکمش میکنم و 3 زنجیره میزنم. 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و توی همین فضا 2 پایه بلند دیگه بافت میزنم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند و 2 زنجیره میزنم. همونجا 3 تا پایه بلند میبافم. میخوام یک موتیف در واقع مادر بزرگ رو ببافم. 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم. این الگو رو 2 بار دیگه تکرارش میکنم. درون حلقه 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره، 1 بار دیگه الگو تکرار میشه. 3 پایه بلند. دسته سوم رو که میبافم میام 2 تا زنجیره میزنم اینجا و روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنم. نخ حلقه رو هم کامل میکشم به این صورت. خب برای شروع رج سوم 3 زنجیره میزنم. میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم به این صورت و به فضای گوشه میرسم. در فضای زنجیره‌ای گوشه 2 پایه بلند میبافم. 4 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم و این الگو رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم درست مثل چیزی که بافتم تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 4 زنجیره، 2 پایه بلند بافت میزنم. به آخر رج که رسیدم در فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 4 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند دیگر رو بافت میزنم و در آخر بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند و روی هر کدوم از پایه بلندها 4 تا پایه بلند دیگه دارم. روی هر کدوم 1 پایه بلند میبافم تا به گوشه بافت برسم. به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرارش میکنم با 2 پایه بلند، 4 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند بافت میزنم و این الگو رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند در گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم و اون رو کامل میکنم. گوشه آخر رو که بافت زدم 2 تا پایه از ابتدای رج برام باقی مونده که روی اون 2 تا پایه هر کدوم هم 1 پایه بلند میبافم و در ادامه بست میزنم روی زنجیره
سوم شروع رج و رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج بعدی یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه بافتم. به این صورت به گوشه که رسیدم در فضای زنجیره گوشه 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 و ادامه میدم از روی اولین پایه بلند روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم نخ رو کاتش میکنم و در ادامه اضافه نخ رو به این صورت در واقع بست میزنیم به این شکل و به این صورت اون رو برمیگردونم به ابتدا و به این شکل تمیزکاری کار رو انجام میدم و اون رو میتونید توی سوزن کنید یا با قلاب ظریف‌تر بچرخونید و تمیزکاریش رو انجام. خب به این صورت موتیف مربعمون رو به اتمام رسوندیم. اندازه موتیف رو داشته باشیم. این یک موتیف مربع 8 سانتی متری شده برای من. یک مینی موتیف هست در. خب حالا میخوایم بیایم گلی رو که بافت زدیم اتصالش بدیم به موتیف مربعمون. میایم سوزنمون رو در واقع نخ میکنیم، اضافه نخ رو به این صورت و در ابتدا من از مرکز گل وارد میشم و میخوام سوزن رو بیارم بالا به این صورت. دست خودتونه که این گلبرگ وسطی بیرون تر باشه، قنچه تر باشه، دیگه اون دست خودتونه و برمیگردونم. خب به این صورت و میام سوزن رو داخل مرکز موتیفم وارد میکنم. به این صورت و از همینجا برمیگردم داخل گل. دیگه احتیاج به توضیح نداره و به همین روش اون رو تکرار میکنم. میتونید یکی دو بار این کار رو انجام بدید تا ایستایی بهتری بهتون بده. خب به این شکل و حالا میخوام این ردیف آخر گلبرگی رو که بافتم رو هم یه اتصال بهش بدم تا کار محکم تری داشته باشم. به این صورت یک نخم از این کار میگیرم و برمیگردم و قسمت دیگه اتصال میدم و برمیگردم به این صورت. دور تا دور این کار رو به این شکل ما اتصال ایجاد میکنیم تا کارمون در واقع گل ایستایی بهتری داشته باشه. خب به همین شکل من اون رو پس کاملش میکنم. خب به همین صورت که میبینید ما کارمون رو اتصال دادیم. حالا اضافه نخ رو دور تا دور کار میچرخونیم و اون رو پنهونش میکنیم به این صورت.
به این شکل و مرتب میکنیم. به این صورت ما موتیف بسیار جذاب و زیبای گل رز رو به اتمام رسوندیم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.